با افزایش خشونت‌ها در کشور دیگر هیچ جای امن نیست. ادامه خشونت‌ها حتی این روزها مراکز درمانی را نیز متاثر ساخته. شفاخانه ولسوالی دولت آباد بلخ حدود یک ماه می شود که به دلیل ناامنی‌ها برای باشندگان این ولسوالی بسته است. باشندگان دولت آباد که به علت مسدود بودن شفاخانه ولسوالیشان برای درمان به مرکز شهر مزار شریف آمدند، از مسدود بودن شفاخانه ولسوالی شدیداً شکایت دارند. موتور دربست بگیرم، من تقریبا دو نیم هزار 3000 رو پیسه میگیرم، بعد اینجا رو خرج کرده و چیز آدم اینجا میگه دمو خونه کی. اول ما اونجا یک چیز رفتیم در قرهوزله، میگه اونجا یک کلینیک بود اونجا بردیم، بعد اونجا چاره من نشد، گفت که تا مزار نره نمیشه بود. بعد اینجا نایلاش دیگه نمی مزار آمدیم. اونا سابق خیلی خوب بود، اما فعلا امنیت خوب نیست، فعلا بسته است شفاخانه. خاطر اینکه نه نمیفهمم مخالفین دولت دیگه بند کرده ایره. در حساب تهدید طالبان در اونجا بود، طالبان که کلانای امیر رئیس های سیاتام ها اونا مخابره کرد اگر دکترای خود در شفاخانه روان کردیم ما اونا را در آن میگیریم و میکشیم. این دمی حساب اگر ماش دولت بیته در هر جایی که باز خود بازار اگر در اونجا نباشد، در داخل بازار ما جای پیدا کرده، میتونم که در اونجا مقصد کار خود انجام میتونه. با این حال ریاست سعدتامه بلخ میگوید از مدت یک ماه به این سو به دلیل ناامنی ها شفاخانه ولسوالی دولت آباد بروی باشندگان این ولسوالی مسدود شده، اما تلاش ها برای بازگشایی آن ادامه دارد. در داخل همو شفاخانه ولسوالی دولت آباد، چون اونجا بر رفت آمد مردم مشکلات است دیگه، خود شرایط جنگ است، تهدیدات است اونجا دیگه، مردم حالا فعلا در داخل شفاخانه نمیره برای تداوی و پرسنل هم در شفاخانه نمیره. دروازه شفاخانه فعلا بسته است و در اونجا فعلا نظامی است. نهادهای معدنی بلخ اما در واکنش به این قضیه میگویند مسدودسازی شفاخانه ها برای بیماران خلاف تمام موازین انسانی است. مسدود بودن شفاخانه دولت آباد که بیش از یک ماه میشده این فصل زمستان زیاد مردم با چالش مواجه ساخته، توقع ما از طرفی نیست تا به مسئولیت تأسیسات عامل منفعه مانند مکاتب، مساجد، شفاخانه ها، درمانگاه ها و نهادهای تعلیمی و تحصیلی احترام بگذارند. دولت آباد در 50 کیلومتری شمال شهر مزار شریف قرار دارد و باشندگان آن از جنگ و ناامنی رنج میبرند. در آخرین مورد شفاخانه این ولسوالی به دلیل جنگ و ناامنی بسته شد. حالا باشندگان آن مجبورند برای درمان بیمارانشان به شهر مزار شریف سفر کنند.